یه لحظه فکرشو بکنید، یه روزی که دارید توی شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام یا یوتیوب دنبال خبرها و وقت گذرونی میگردین، یه لحظه یک خبر شما رو شوکه میکنه، یه خبری که نفس رو توی سینه‌تون حبس میکنه. تمام خبرگزاری‌های جهان، CNN، BBC، همه خبرگزاری‌ها فقط یه تیتر بزرگ رو زدن: یک ناو هواپیمابر هسته‌ای غرق شده. همین یه جمله کافیه که کل اینترنت منفجر بشه. بازار بورس چنان تکان میخوره که انگار آخرالزمانه. یه جوری قیمت نفت میره بالا که فکر میکنی که قرار فردا دنیا تموم بشه. ولی توی همه این ترسا و توی همه این واهمه ها یک ترس مرموزی وجود داره. هیچ کس به این موضوع فکر نمیکنه که چیزی که غرق شده یک شناور بزرگه، یک شهریه که روی دریاست و با اورانیوم کار میکنه. حالا سوال ترسناک اینجاست که اگر این غول 100,000 تنی بره زیر آب، آیا ما باید شاهد یک انفجار هسته‌ای باشیم که نصف آب خلیج فارس رو تبخیر میکنه؟ آیا این خلیج همیشه فارس و همیشه مهم برای همیشه سمی و آلوده به رادیواکتیو میشه؟ آیا قراره که یک فاجعه خیلی بزرگ رو مثل چرنوبیل کنار گوشمون توی یکی از مهمترین آبراههای جهان رو تجربه بکنیم؟ درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. امروز با یک موضوع متفاوت پیش شما آمدم. موضوعی که شاید خیلیا اصلا بهش نپرداختن و در موردش صحبتی نمی کنن. ولی خب اینجا ما داخل کانال نبردآوران میخوایم این موضوع رو به صورت کاملا فنی و همه فهم برای شما توضیح بدیم که اگر یک ناو هواپیمابر هسته‌ای غرق بشه چه اتفاقی میافته. حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از محتوای اون لذت میبرید. ولی اگر تا به کنون کانال ما رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. خیلی‌ها فکر میکنن که به محض اینکه یه موشک به راکتور این ناو بخوره با یه بمب اتم طرفیم که منفجر میشه و همه جا رو نابود میکنه. اما واقعیت خیلی پیچیده تر و شاید یه کمی متفاوت تر از فیلم های هالیوودی باشه. امروز میخوایم بدون هیچ تعصب سیاسی، بدون شعار و فقط با زبون علم و مهندسی این کابوس رو کالبد شکافی بکنیم. میخوایم ببینیم که اگر قلب اتمی یه ابرناو توی آبهای کم عمق خلیج فارس بشکنه دقیقاً چه بلایی سر محیط زیست، اقتصاد و زندگی ما میاد. پس کمربنداتون ببندید چون قراره که وارد منطقه خطر بشیم. قبل از اینکه ببینیم چه فاجعه‌ای ممکنه رخ بده باید اول بفهمیم که اصلاً تو دل این هیولا چی میگذره. وقتی میگیم ناو هسته‌ای منظورمون این نیست که این کشتی پر از بمب اتمی که آماده انفجارن. نه، قضیه اصلا اینطوری نیست. ببینید یه ناو هواپیمابر کلاس نیمت یا فورد در واقع یه نیروگاه برق شناوره. این کشتی‌ها معمولاً 2 تا راکتور هسته‌ای دارن. کار این راکتورها چیه؟ خیلی ساده است. جوشوندن آب. بله، تمام این تکنولوژی پیچیده و سری فقط برای اینکه آب رو داغ کنن، بخار درست کنن و با فشار اون بخار توربین های عظیم رو بچرخونن تا هم پروانه های کشتی رو حرکت کنن
و هم برق مورد نیاز برای 5000 نفر خدمه و تجهیزات تامین بشه. یعنی عملاً با یک کتری خیلی خیلی گرون قیمت و پیشرفته طرفیم. حالا سوال طلایی اینه که آیا این راکتور میتونه مثل بمب اتم منفجر بشه؟ جواب کوتاه و قاطع اینه نه، اصلاً و ابداً. بذارید با یه مثال ساده براتون بگم. سوخت بمب اتمی اورانیوم با غنای بسیار بالا، یعنی بالای 90%، باید توی کسر ثانیه و با فشار و هندسه خیلی خاصی فشرده بشه تا اون واکنش زنجیره‌ای انفجاری وحشتناک رخ بده. اما راکتور ناو درسته که سوختش غنای بالایی رو داره، اما ساختار فیزیکش طوری طراحی شده که نمیتونه اون تراکم لحظه‌ای رو ایجاد کنه. اگر کنترل راکتور از دست بره، اگر همه چیز خراب بشه، راکتور نهایتاً ذوب میشه اما منفجر نمیشه. یعنی اون قارچ اتمی معروف که توی فیلم ها دیده میشه اینجا خبری ازش نیست. پس همین الان، همین اول کار، تصویر انفجار هیروشیما وسط خلیج فارس رو از ذهنتون پاک کنید. فیزیک اجازه همچین چیزی رو نمیده. اما این امای بزرگه. منفجر نشدن به معنی بی خطر بودن نیستش. ما هنوز با حجم عظیمی از مواد رادیواکتیو طرفیم که اگر آزاد بشن داستان کاملا عوض میشه. شاید بپرسید پس فرقش با چرنوبیل چیه؟ توی چرنوبیل راکتور محافظ درستی نداشت و گرافیت داشت که آتیش گرفت و مواد رادیواکتیو مثل یه دودکش غول‌پیکر به جو زمین پمپاژ شدن. حتما سریال چرنوبیل رو دیدید. اما راکتورهای دریایی آمریکا از نوع آب تحت فشار هستند. این راکتورها داخل یک محفظه فولادی ضخیم و اون محفظه داخل یک محفظه ضخیم‌تر دیگه قرار داره. مثل یک عروسک روسی توی سرب و فولاد ساخته شده. بنابراین سناریوی ما انفجار نیست، سناریوی ما نشت کردنه. و باور کنید نشت مواد رادیواکتیو توی آب خودش به اندازه کافی ترسناکه. حالا بیاین درباره خود کشتی صحبت کنیم. آیا اصلا میشه یک ناو هواپیما بر رو غرق کرد؟ حتما شنیدید که میگن اینا غرق نشدنی هستن. خب تایتانیک هم قرار بود غرق نشدنی باشه. توی مهندسی دریا هیچ چیزی غیر ممکن نیست، اما غرق کردن یک ناو نیمتنز یا احتمالاً فورد احتمالاً سخت‌ترین کار نظامی توی دریاست. چرا؟ چون این کشتی‌ها فقط یه بدنه توخالی فلزی نیستن. طراحیشون بر اساس اصلی به نام بخشبندی ساخته شده. تصور کنید داخل کشتی مثل کندوی زنبور عسل میمونه. هزاران اتاقک و محفظه که با درهای ضد آب از هم ساخته شدن. اگر یه اژدر یا یک موشک به بدنه بخوره و سوراخ ایجاد کنه، آب فقط وارد همون چند تا اتاقک محدود میشه. درهای ضد آب بسته میشن و کشتی شناور باقی میمونه. جالب اینه که بدونید سال 2005 نیروی دریایی آمریکا خودش عمدن تصمیم گرفت ناو قدیمی USS آمریکا رو غرق بکنه تا ببینه چقدر پوست گلفته و چقدر میتونه دووم بیاره. اونا با انواع و اقسام مواد منفجره به جون این کشتی افتادن تا ببینن چی میشه. نتیجه چی شد؟ کشتی 4 هفته مقاومت کرد. 4 هفته تمام طول کشید تا بالاخره تسلیم شد و رفت زیر آب. پس وقتی از سناریوی غرق شدن حرف میزنیم، منظورمون این نیست که با یه موشک کشتی نصف بشه و توی 10 دقیقه بره زیر آب. سناریوی محتمل‌تر اینه که کشتی دچار مرگ عملیاتی بشه. یعنی عرشه پرواز خراب بشه، رادارها کور بشن یا آتش سوزی رخ بده، کشتی کج میشه، نمیتونه هواپیما از روش بلند بشه، اما هنوز شناوره. ولی بیایید فرض بدبینانه رو بگیریم. فرض کنیم حمله اونقدر سنگین و وحشتناک بوده که سیستم‌های کنترل صدمات از کار افتادن، پمپ‌ها دیگه کار نمی‌کنن، آتش سوزی به مخازن سوخت هواپیما رسیده و کشتی آروم آروم داره میره به قعر خلیج فارس. اینجاست که کابوس واقعی شروع میشه. وقتی یک ناو دچار آسیب شدید میشه، اولین کاری که سیستم‌های اتوماتیک و خدمه انجام میدن چیزیه به نام اسکرام. اسکرام یعنی ترمز دستی اضطراری راکتور.
میله‌های کنترل که جاذب نوترون هستند با نیروی جاذبه با فنرهای قوی به سرعت میافتند داخل قلب راکتور و واکنش زنجیره‌ای رو در عرض چند ثانیه متوقف میکنند. پس دقیقاً توی لحظه غرق شدن راکتور خاموش و دیگه انرژی تولید نمیکنه. اما مشکل اصلی اینجاست که خاموش شدن به معنی سرد شدن نیست. مشکلی داریم به اسم گرمای پسمان. حتی وقتی راکتور خاموشه، سوخت هسته‌ای هنوز به شدت داغه و تا ساعت‌ها و روزها حرارت تولید میکنه. این حرارت باید دفع بشه. معمولا پمپ‌ها آب رو میچرخونن تا خنک بشه. اگر کشتی غرق بشه و پمپ‌ها از کار بیفتن، اتفاقهای بدتری میفته. حالا تصور کنید که کشتی توی عمق آبهای خلیج فارس نشسته. خلیج فارس جای عمیقی نیست. میانگین عمقش 50-60 متره. فشار آب توی این عمق اونقدر زیاد نیست که محفظه فولادی راکتور رو له بکنه. این محفظه ها برای فشارهای خیلی بالاتر طراحی شدن. بنابراین توی ساعت‌های اولیه بعد از غرق شدن احتمالاً راکتور هنوز سالم و بسته است. خطر واقعی زمانیه که آب شور دریا راهش رو به مدارهای خنک کننده پیدا کنه یا بدنه محافظ بر اثر ضربه انفجار ترک خورده باشه. آب دریا به شدت خورنده است. اگر آب سرد دریا ناگهان به بدنه داغ راکتور بخوره، شوک حرارتی میتونه باعث ترک خوردن فلز بشه. اینجاست که نشر مواد رادیواکتیو شروع میشه. نه به صورت یه انفجار بزرگ، بلکه مثل جوهری که توی یک لیوان آب پخش میشه. یونهای رادیواکتیو آروم آروم وارد آبهای خلیج فارس میشن. حالا بیاین درباره مکان حادثه حرف بزنیم. لوکیشن خیلی مهمه. اگر این اتفاق وسط اقیانوس آرام بیفته، اقیانوس اونقدر بزرگ و عمیقه که مواد رادیواکتیو رقیق میشن و اثرشون به شدت کم میشه. دقیقاً مثل اتفاقی که برای زیردریایی‌های غرق شده شوروی یا آمریکا افتاد و آب از آب تکون نخورد. اما خلیج فارس داستانش کاملا فرق میکنه. اولا خلیج فارس اقیانوس نیست، یک دریای نیمه بسته است. یه جورایی مثل یک دریاچه خیلی بزرگه که فقط یه راه باریک به بیرون رو داره. ثانیاً تبادل آب خلیج فارس با اقیانوس هند از طریق تنگه هرمز خیلی محدود و کنده. چرخش آب توی خلیج فارس و جایگزین شدنش با آب تمیز اقیانوس ممکنه بین 3 تا 5 سال طول بکشه. این یعنی چی؟ یعنی اگر آلودگی رادیواکتیو وارد بشه اونجا میمونه، مثل دودی که توی یک اتاق جمع شده و پنجره فقط یه ذره بازه. حالا فکر کنید که چه چیزایی توی خطر میفته. اولین و مهمترینش آب شیرین کنها. کشورهای جنوبی خلیج فارس مثل امارات، قطر، عربستان و کویت برای آب خوردن به شدت به دستگاه‌های آب شیرین کن وابستن. اونا آب دریا رو میگیرن و نمکش رو جدا میکنن. اگر رادیواکتیوی توی آب پخش بشه، این تأسیسات فوراً و باید خاموش بشن. تصور کنید میلیون ها نفر وسط بیابون بدون منبع آب شرب بمونن. این بحران انسانی فوریه که شوخی بردار اصلا نیستش. بعد از اون میرسیم به اکوسیستم دریایی. ماهی‌ها، میگوها، مرجان‌ها مواد رادیواکتیو وارد زنجیره غذایی میشن. ماهی‌های کوچیک آلوده میشن. ماهی‌های بزرگتر اون رو میخورن و در نهایت آلودگی از سر سفره‌های مردم منطقه سر در میاره. صنعت شیلات منطقه ممکنه برای سالها نابود بشه. تازه یه نکته دیگه‌ای هم هست. جریان آب توی خلیج فارس معمولاً ساعت گرده، یعنی آلودگی یه جا نمیمونه، میچرخه. از سواحل ایران میره به سمت کویت و عربستان و بعد از اون امارات. هیچ کس در امان نخواهد بود. حالا بیاین یکم از محیط زیست فاصله بگیریم و بیاین به جیبمون نگاه کنیم. تنگه هرمز، شریان حیاتی دنیا، باریکترین بخشش حدود 40 کیلومتر پهنا داره و مسیر کشتیرانی قابل استفاده برای تانکرهای غول‌پیکره. فقط چند کیلومتر عرض داره. اگر یک ناو هواپیمابر نزدیک یا وسط این مسیر غرق بشه چی میشه؟ آیا تنگه مسدود میشه؟ از نظر فیزیکی احتمالاً نه. تنگه هرمز عمیق‌ترین بخش خلیج فارسه و ناو میره کف دریا میشینه. کشتی‌های دیگه میتونن از کنارش رد بشن. ناو هواپیمابر هر چقدر بزرگ باشه کل تنگه رو نمیبنده. اما انسداد روانی و بیمه‌ای رخ میده که از انسداد فیزیکی هم بدتره. کدوم کاپیتان نفتکش حاضره از کنار یک لاشه هسته‌ای که ممکنه
در حال نشر مواد رادیواکتیو باشه رد بشه. شرکت‌های بیمه بلافاصله پوشش بیمه کشتی‌های عبوری رو لغو می‌کنن. با قیمت‌های نجومی این کار رو انجام میدن که عملاً تردد رو غیر ممکن میکنه. نتیجه چی میشه؟ توقف عبور نفت. روزانه حدود 20 میلیون بشکه نفت از این تنگه رد میشه. اگر این شریان قطع بشه، قیمت نفت نه 2 برابر بلکه شاید 3 یا 4 برابر بشه. اقتصاد جهانی وارد شوک میشه. تورم توی اروپا و آمریکا رکورد میزنه. کارخونه ها تعطیل میشن. این فقط یه مشکل برای خاورمیانه نیستش، مشکل کل سیاره زمینه. قیمت بنزین، بلیط هواپیما، هزینه حمل و نقل کالاها، همه چیز سر به فلک میزنه. تا اینجا از نشر رادیواکتیو و قیمت نفت گفتیم، اما میخوایم نکته‌ای رو بگیم که شاید ترسناکترین بخش ماجرا باشه. اگر یه ناو هواپیمابر آمریکایی غرق بشه، خطرناکترین چیز اورانیوم داخل راکتورش نیست. خطرناکترین چیز واکنش ایالات متحده آمریکا و متحداشه. غرق شدن یه ناو هواپیمابر با 5000 خدمه و نماد قدرت نظامی یک ابرقدرت چیزی نیست که بی پاسخ بمونه. این اتفاق به منزله اعلان جنگ تمام عیاره. تاریخ رو نگاه کنید. غرق شدن یک ناو سطحی از تنش نظامی رو ایجاد میکنه که شاید از جنگ جهانی دوم به بعد ندیده باشیم. بزرگترین خطر توی ساعت‌ها و روزهای اول تشعشعات هسته‌ای نیستش، بلکه موشک‌ها، بمباران‌ها و درگیری‌های گسترده‌ای که کل منطقه رو به آتیش میکشه. زیرساخت‌های نفتی، پالایشگاه‌ها و شهرهای ساحلی در معرض خطر نابودی قرار میگیرن. بنابراین اگر نگران آخرالزمان هستید، نباید نگران راکتور ناو باشید، بلکه نگران جنگی باشید که بعد از غرق شدن اون شروع میشه. خب بیایم برگردیم و چیزایی که فهمیدیم رو جمع‌بندی بکنیم. اول اینکه انفجار اتمی در کنار ناو هواپیمابر نیستش. راکتور ناو نمیتونه مثل یک بمب منفجر بشه. خیالتون از این بابت راحت باشه. دوم اینکه غرق شدن این ناوها خیلی سخته و مثل آب خوردن نیستش. این کشتی‌ها طراحی شدن تا ضربات وحشتناکی رو تحمل کنن. سوم، آلودگی رادیواکتیو ممکنه رخ بده و اگر رخ بده توی محیط بسته خلیج فارس میتونه یک فاجعه زیست محیطی رو ایجاد بکنه و آبشیرین کنها رو از کار بندازه. و چهارم، اقتصاد دنیا به خاطر شوک نفتی و بسته شدن مسیر تنگه هرمز ویران میشه. واقعیت اینه که ناوهای هواپیمابر هسته‌ای ماشینای مهندسی شگفت‌انگیزی هستن. اونا ایمن ساخته شدن. حتی در صورت غرق شدن لایه‌های محافظتی زیادی وجود داره که جلوی نشر رادیواکتیو رو بگیره، اما توی جنگ هیچ تضمینی وجود نداره. حادثه غیر مترقبه، اشتباه محاسباتی و بدشانسی همیشه در کمین هستن. غرق شدن یک ناو هسته‌ای توی خلیج فارس پایان دنیا نخواهد بود، اما قطعاً پایان دنیایی که امروز میشناسیم خواهد بود، چه از نظر اکوسیستم خلیج فارس و چه از نظر ژئوپلیتیک جهانی. امیدوارم که هیچ وقت ما این خبر رو داخل رسانه ها و داخل اخبار نشویم که آبهای خلیج همیشه پارس آلوده به مواد رادیواکتیو شده. هیچ وقت این خبر برای هیچ کس خوشحال کننده نیستش، ولی امیدوارم که از ویدیویی که امروز براتون آماده کردم، ویدیویی که شاید هیچ کس بهش نپرداخته، لذت برده باشین. حتما با نظراتتون به من بگین که چه ویدیوهایی رو در آینده میخواید براتون بسازم. حتما با لایکاتون از ما حمایت بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.